خزان زندگی، دلنوشته ناب از شاعر مجتهد کشور ذبیح الله فرهمند. من و بستر برگ‌های خزانی، این همان رنگ و همان نقش در روی، همان برگ همان بار همی گشته پدیدار، همان مرغکی مسرور در او خفته پس پرده اسرار. نفس که از گرمگاه سینه‌اش تازد برون، ابری گردد و تار، همان سوز همان ساز، همان شرم همان ناز. این برگ همان است چو ژاله چو اشک نگونسار، ز ابر پر آب در چشمش نتوان گفت و ز تصاریف فراقش نتوان سوخت. همان باده مشکبو و ختنساز، همان نرگس ایام در او خفته بسی رنج، همان چشمه جوشنده و اروشنده دیروز، همان ارغنون ساز عاشق و مهروز که ارغنون لاله های روی او جان اوست. در او خفته نغمه های از این بس هزار، در او خفته نغمه های از این بس هزار، همان گم گشته بی سر و سامان. در پس آن چهره چیزی نیست اگر است، همان فریاد غم بنیاد، همان روانی بی امان. به چشمانش نگر یک دم که رخشان است، به چشمانش همان شمع و همان نجواه است، همان رنگ و همان روی، همان مهر و همان بوی، همان شهزاده‌ای که از شهر خویش رانده، همان تنی که خنجر بر استخوانش رسیده، همان ابر سیاه تیره و تار، همان سیما همان رخسار. نه پژمرده شود عیج نه افسرده شود عیج، اندر پس این چهره دلی نیست عزیزم. در و دیوار و دهلیز این سینه همش فریاد و ویرانی است. در پس این چهره تشنه و خسته دره ژرف نیست، گرش برگ و بری است ز آب و ز گلی نیست. هم از دور ببینش به منظر بنشان و به نظاره بنشینش تو صادق، ولی قصه ز امیدایی که در او بسته دلت هیچ مگویش، که او بوی چنین قصه شنیدن نتواند و محسوس نشاید. مبر دست به سویش به رخسار و به مویش، که در دست تو جز کاغذ رنگین ورقی چند نماند، که در دست تو جز کاغذ رنگین ورقی چند نماند. شهر وی اینک غریب و سرد و ظلمانی است، در پس آن چهره تابنده و رخشان باطنی تاریک و دود آلود و طوفانی است. منشین در پس نظاره آن بت گران و زخمی، در آن جامه دل و جامه جان، در آن جامه دل و جامه جان.